Learn Persian with short stories. Hello my lovely friends, welcome back to Learn Persian with Asad channel. Today we have another part of Persian or Farsi short story. Well, let's start it. Step 1. Defining the new words. سخنران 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 مشهور مشهور یک سخنران مشهور در مجلسی سخنرانی می کرد. سخنران is a noun and the verb is سخنرانی کردن. So here سخنرانی می کرد together is a verb and here سخنران is the person who is speaking. جیب جیب $100 از جیبش بیرون آورد. جیبش her pocket, his pocket. اسکناس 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 من این اسکناس را به یکی از شما خواهم داد. خواهم داد is the future tense. شگفت زده شگفت زده مچاله کردن مچاله کردن در برابر نگاه‌های شگفت زده اسکناس را مچاله کرد. لگد کردن لگد کردن چند بار آن را لگد کرد. تصمیم is the noun. تصمیم decision and the verb is تصمیم گرفتن is to decide or make decision. and روبرو شدن روبرو شدن با تصمیم هایی که میگیریم ممکن است با مشکلاتی روبرو شویم. خم خم خاکالود خاک آلود خاکالود ممکن است خم مچاله و خاکالود شویم. If you want to support Learn Persian with Asad channel, you can subscribe to the channel, and for supporting more, you can visit my Patreon. And also you can find the free PDF of this story in my Patreon. But you know that there is no obligation, but there is much appreciation. Thank you so much. Let's start the step 2. Read the story slowly. یک سخنران مشهور در مجلسی که 200 نفر در آن بودند $100 از جیبش بیرون آورد و پرسید چه کسی می‌خواهد این اسکناس را داشته باشد. دست همه بالا رفت. سخنران گفت بسیار خوب، من این اسکناس را به یکی از شما خواهم داد، ولی قبل از آن میخواهم کاری کنم. سپس در برابر نگاه‌های شگفت زده اسکناس را مچاله کرد و پرسید چه کسی هنوز مایل است این اسکناس را داشته باشد و باز دست همه بالا رفت. این بار مرد اسکناس مچاله شده را به زمین انداخت و چند بار آن را لگد کرد و با کفش خود آن را روی زمین کشید. بعد اسکناس را برداشت و پرسید خب حالا چه کسی حاضر است صاحب این اسکناس شود؟ و باز دست همه بالا رفت. سخنران گفت دوستان، با این کارهایی که من با اسکناس کردم از ارزش آن چیزی کم نشد و همه شما خواهان آن هستید. و ادامه داد زندگی هم همینطور است. ما در بسیاری موارد با تصمیم‌هایی که می‌گیریم یا با مشکلاتی که روبرو می‌شویم خم،
مچاله و خاکالود میشویم و احساس میکنیم که دیگر ارزش نداریم، ولی این گونه نیست و صرف نظر از این که چه بلایی سرمان آمده است، یعنی what happened to us، هرگز ارزش خود را از دست نمی دهیم و هنوز هم برای افرادی که دوستمان دارند آدم با ارزشی هستیم. Step 3. Read the story faster. یک سخنران مشهور در مجلسی که 200 نفر در آن بودند $100 از جیبش بیرون آورد و پرسید چه کسی می‌خواهد این اسکناس را داشته باشد؟ دست همه بالا رفت. سخنران گفت بسیار خوب، من این اسکناس را به یکی از شما خواهم داد، ولی قبل از آن می‌خواهم کاری کنم. سپس در برابر نگاه‌های شگفت‌زده اسکناس را مچاله کرد و پرسید چه کسی هنوز مایل است این اسکناس را داشته باشد؟ و باز دست همه بالا رفت. این بار مرد اسکناس مچاله شده را به زمین انداخت و چند بار آن را لگد کرد و با کفش خود آن را روی زمین کشید. بعد اسکناس را برداشت و پرسید خب حالا چه کسی حاضر است صاحب این اسکناس شود؟ و باز دست همه بالا رفت. سخنران گفت دوستان، با این کارهایی که من با اسکناس کردم از ارزش آن چیزی کم نشد و همه شما خواهان آن هستید. و ادامه داد زندگی هم همینطور است. ما در بسیاری موارد با تصمیم‌هایی که می‌گیریم یا با مشکلاتی که روبرو می‌شویم خم، مچاله و خاکالود می‌شویم و احساس می‌کنیم که دیگر ارزش نداریم، ولی این گونه نیست و صرف نظر از این که چه بلایی سرمان آمده است هرگز ارزش خود را از دست نمی دهیم و هنوز هم برای افرادی که دوستمان دارند آدم با ارزشی هستیم. Well guys, that was the short story of today. I hope you enjoy it. If you have any questions, you can ask me in comments. And if you have any recommendation, don't hesitate to share them in comments with me. And for more information about Persian online classes, you can send me email at persian.by.asal@gmail.com. And if you want to watch another Persian or Farsi short story, you can click here. And if you want to improve your listening and listen to a Persian podcast, you can click on this video. روز به کله هاتون. I'm Asal. Thanks for watching. Love you. Bye.